قاعده 133 زیارت قبرستان یا رفتن به زیارت ایچی است مطابق سنت و طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم. یک کسی از شما پرسان میکنه که آیا در اسلام رفتن به قبرستان هست؟ بله هست. چرا؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم شخصا به بقیع غرقد میرفت. بقیع غرقد امی منطقی است که در پشت سر مسجد نبوی شما وقتی که میرین او طرف قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم یک چند متر او طرفتر یک میدانی بسیار کلان است که میدانی به نام بقیع غرقد گفته میشه و در اینجا قبرهای صحابه هست. در اینجا قبرهای اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم است و رسول الله صلی الله علیه و سلم در اینجا می رفتن. دلیلتون چی است؟ دلیل ماهی است که ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم شبی که پیش من می بود، یعنی دمو شبی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بین ازواج مطهرات قسم میگفتن تقسیم بود شبهایشان، کدام شبی که پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم می رفت، رسول الله صلی الله علیه و سلم شبی که میگه پیش من می بود، آخر شب از منزل به سوی بقیع خارج میشد. در آخر شب چی میکرد؟ از خانه خود میبرامد میرفت به بقیع غرقد. غرقد یک قسم درختها هست. این بقیع غرقد به خاطر ازی میفتن که در اینجا مجموعه از درختها بودن. بقیع غرقد که درخت هست. آل مردم را جنت البقیع میگن. این کلمه جنت البقیع اصطلاح اسلامی نیست، چون در او قبرستان بسیار کسای دیگر هم آوردن دفن کردن. حالا وقتی ما یک منطقه را بگیم که جنت است، معنیش است که اگر یهود هم اینجا دفن شد دیگه رفت جنت. نه، جنت البقیع غلط است. در بین عوام الناس به نام جنت البقیع شهرت داره. اصلش بقیع غرقد است. و ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم شبی که پیش من بود آخر شب از منزل به سوی بقیع خارج میشد و میفرمود همین دعا را میخوان. وقتی که اول میرفت رسول الله صلی الله علیه و سلم چی است؟ چی میگه دیگه؟ میگفت السلام علیکم دار قوم مؤمنین. این طریقه مسنونی است که وقتی یک نفر در قبرستان میره برای اهل قبور چی میگه؟ السلام علیکم، سلام بر شما دار قوم مؤمنین، کسانی که شما مؤمنان هستین در یک دار یا در یک سرای از مؤمنا. و آتاکم ما توعدون، و الله بر شما چیزی که وعده کرده بود داد. غدا مؤجلون و انا ان شاء الله بكم لاحقون. اللهم اغفر لاهل بقیع الغرقد. اینه رسول الله صلی الله علیه و سلم برشان میگفت که ان شاء الله چی است؟ ما هم به شما ملحق میشیم، ما هم پیش شما مییم. اللهم دست خدا بالا نمیکرد، نگفته که دست خدا بالا میکرد یا چیز دیگه میکرد یا سوره آیت الکرسی را میخوان، آیت الکرسی را میخوان یا سوره اخلاص را میخوان، نگفته. رسول الله صلی الله علیه و سلام داده و باز گفته که الله مغفر لاهل بقیع الغرقد، پروردگار امی اهل بقیع غرقد مغفرت کو. رواه مسلم. این حدیث است، صحیح مسلم است. رسول الله صلی الله علیه و سلم روش رفتن به قبرستان هم یاد میداد، به خاطر از اینکه چون رفتن به قبرستان یکی از اعمال اسلامی هست، مسلمان ها همونجا میرن، پس روش و طریقش رسول الله صلی الله علیه و سلم بر از اینا تعلیم داده. امام مسلم از بریده رضی الله تعالی عنه روایت میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم آنها را تعلیم داد که چون به مقبره بروند بگویند. یعنی وقتی شما به قبرستان رفتین رسول الله صلی الله علیه و سلم تعلیم داد که شما بگوین السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین و المسلمین، سلام بر شما اهل دیار از مؤمنا و مسلمانا. و انا ان شاء الله بكم لاحقون، ما هم ان شاء الله به شما چی میشیم؟ ملحق میشیم، ما هم پیش شما میایم، امی جای ما هم است. اسال الله لنا و لكم العافیه، ما سوال میکنیم از الله برای خود ما که الله اول ما را ببخشه و شما را هم ببخشه. پس اینی چی است؟ این حدیث شریف حدیث صحیح مسلم است، امام مسلم روایت میکنه و رسول الله صلی الله علیه و طریقه رفتن به قبرستان برای ما تعلیم داد. پس اینال طریقی رفتن به قبرستان اینمی است که انسان میتونه به قبرستان بره
و برای از اونها سلام بده. خب وقتی که ما سلام میتیم بعضی اوقات پرسان میشه که امی و علیک ما را چطور جواب میتن؟ و ما شما در درس قبلی گفتیم که مسئله برزخ که است مربوط به غیب میشه. وقتی که موضوع غیبی هست دیگه ما گفتن نمیتونیم که ولا برای مرده موبایل میته یا تلفن میته یا اینترنت برش میته و از این طریقی را میفهمه. ما میگیم موضوع غیب است، چون موضوع مربوط به غیب میشه بنابراین ما ایره نمیفهمیم. وقتی که موضوع مربوط به غیب است ما ایره نمیفهمیم. اونمون طریقی که الله در عالم غیب با مخلوقات خود چی میکنه؟ معامله میکنه. فهمیدین یا نه؟ یعنی مثلا شما رفتین به قبرستان، یک از شما را پرسان میکنه خب امی مرده در قبر هست؟ ما و شما دیروز خواندیم که ارواح مرده ها که است به اشکال مختلف است. بعضی ها در کجا می باشن؟ بعضی از اینی که اشخاص ارواحشان در کجا می باشه؟ ملأ الاعلی، آفرین، که ارواح پیغمبرها هست. بنابراین در قبر روح پیغمبر نیست. متوجه هستین؟ پیغمبر روحش در کجا هست؟ در ملأ الاعلی هست، در جای عالی. ارواح شهدا هست در قبر. آیا شهید وجود داره؟ حدیث پیغمبر میگه که نه خیر. روح شهید در کجا هست؟ در جاغور پرنده های سبز رنگ است. در کجا هستن؟ که اونا ارواح اینمی مرغا میبرن اینا را به کجا؟ به باغهای جنت، اونجا تغذیه میشن. بل احیاء عند ربهم یرزقون. اینا شهدا زنده هستن، عند ربهم، به نزد پروردگارشان چی میشن؟ رزق میخورن. رزق شهدا در نزد پروردگارشان در عالم برزخ است. مربوط غیب است یا مربوط جهان ما و شما؟ مربوط غیب است. پس شهدا در او جاها هستن. ارواح بعضی از دیگرها را خواندیم که اونا در کجا محبوس هستن؟ از بعض شهدا ارواحشان در دروازه جنت محبوس است. تا دروازه جنت میرسه اموجه استاد هستن. چرا این شهید در اونجا استاد است؟ به خاطر که شهید قرضدار است. دیروز خواندیم که ارواح بعضی از شهدای دیگه در کجا، بعضی انسان‌های دیگه در کجا هست؟ بعضی ها در قبرهایشان محبوس است. این کدام مردم ها هستن؟ این مردم هایی هستن که همین مقامات ندارن دیگه. وقتی که خودش بیچاره روح خدا نتونسته که به جنت برسانه، برای موتو چی میتونه؟ و یک تعداد دیگه هستن که در تنورهای دوزخ ارواحشان چی هسته؟ قید است. به این اساس این ارواح که هسته گفت که در تنورهای آتش است. این ارواح که است به این شکل است. پس آل ما میریم در یک قبرستان، بر ما در برزخ است، عالم غیب است. ما نمیفهمیم که روح کی آله از کدامی از اینا در جنت است، روح کدامش در تنور دوزخ است، روح کدامش در عذاب است. این احادیث کلش وجود داره. عالم غیب است. ما رفتیم در قبرستان و میگیم السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون اسال الله لنا ولكم العافیه. بر شما و بر خود مغفرت میخواهیم. یک کسی پرسان میکنه خیلی شما وقتی که سلام میتین در قبرستان این متوفا متوجه هستین؟ مثلا شما، من رفتم سلام دادم پیش قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم، صحیح است؟ این حدیث پیغمبر برای ما گفته سلام بدین. من رفتم در پیش قبر پیغمبر سلام دادم. برای ابوبکر صدیق پیش قبرش سلام دادم، پیش عمر فاروق سلام دادم، برای صحابه سلام دادم، در قبرستان مسلمانان سلام دادم. در حدیث دیگه میگه روح رسول الله صلی در کجا هست؟ در ملأ الاعلی هست. من خبر از اینجا سلام دادم. من در عالم دنیا امر الله را تطبیق کردم. ای که الله این سلام بر از او چه قسم میرسانه؟ توقیفی هست. میبینیم که اسناد برای ما چی میگه. ما از دل خود گپ زدن نمیتونیم. چرا سلام دنیایی شد، شنیدن از او مربوط چی شد؟ غیب است. مسائل غیب ما تو فهمیدن نمیتونیم. بس الله ما برش وظیفه خود انجام دادیم. ای که الله چه قسم بر از او در عالم غیب سلام مرا به پیغمبر میرسانه، سلام مرا به بکر صدیق میرسانه، سلام مرا به اهل قبور میرسانه، او کار الله هست. دیگه مداخله نمیکنیم. لکن عقیده ما چی است؟ عقیده ما این است که ارواح پیغمبرها بعد از رحلتشان از این دنیا در کجا هست؟ در ملأ الاعلی هست. متوجه هستین یعنی؟ خب طریقه ایره فهمیدیم. خب دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما چی میگن؟ خب در قبرستان رفت رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ بله رفت. رفتن در قبرستان سنت است؟ بله طریقه مسنونه داره، خود رسول الله صلی الله علیه و عمل کرده. بنابراین ما مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم به قبرستان میریم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در قبرستان چی میگفت؟ ببینید برادرای محترم، در مسائل عبادات بگین که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکرد.
رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگفت؟ چرا که صحابه کرام همیشه میگفتن قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، سمعت عن رسول الله صلی الله علیه و سلم، رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. اونا کل احادیث که شما میخوانین علتش اینمی است که ما دین وقتی که از پیغمبر میگیریم، اصحاب بر ما بیان کردن، میگه که رأیت دیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم، بر ما شما نقل کردن، سمعت شنیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت. فهمیدید نه؟ قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. شما صحیح بخاری میخواین، صحیح مسلم میخواین، کتابای حدیث میخواین، هر کتاب که خواندین ببینید صحابه همین قسم بیان میکنن. یعنی صحابی نمیگه که ما اتو میخوایم بکنم، بدل ما باید کار شوه. فهمیدید نه؟ بلکه صحابی میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم وحی را چی کرد؟ بر ما بیان میکرد و وقتی که بیان میکرد چی به لفظ خود میگفت، چی مثلا به گوش خود میشنید و حتی اگر یکی از ما عمل میکردیم اگر مطابق اسلام می بود رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی نمیگفت، اما اگر مخالف از می بود چی میکرد؟ اگر مخالف از می بود باز چی میکرد؟ ردش میکرد. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ وقت منکرات تایید نکرده. از این خاطر حدیث هم میگن حدیث قولی هست، حدیث فعلی هست و حدیث تقریری هست. حدیث قولی است که رسول الله گفته قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. حدیث فعلی است که رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، من دیدم رسول الله این قسم نماز خواند، این قسم رکوع کرد، این قسم ذبح کرد. و حدیث تقریری است که یک صحابی یک عمل میکنه رسول الله به طرفش میبینه. رسول الله صلی الله علیه و وقتی که میگه که منکر است خاموش نمیشید، برش میگفت که چرا کار غلطه کردی، این قسم اصلاح کن. اگر کار درست می بود رسول الله صلی الله علیه و چی میکرد؟ تقریر میکرد. خب پس رسول الله صلی الله علیه و سلم در قبرستان رفته. یک رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث قولیش است که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که به قبرستان رفته به صحابه میگفت، برایده رضی الله عنه میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم آنها را تعلیم میداد، برشان میگفت سکن قول که چون به مقبره بروند بگویند، برشان تعلیم میداد که وقتی که به قبرستان رفتین اتو بگوین السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون اسال الله لنا ولكم العافیه. این تعلیم رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اما حال به مقبره دوله بردن، طبله بزنین، ناد بخوانین، چیخ بزنین، این طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم است؟ کی رسول الله صلی الله علیه و سلم کارا را کردن؟ پس هر کاری که ضد عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنی و این تو عبادت فکر میکنی، عبادت نیست، روش رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث فعلیش ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها گفت که من رسول الله صلی الله علیه و سلم دیدم شب‌هایی که نوبت همراه من می بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دیدمش که به طرف بقیع غرقت میرفت و رسول الله صلی الله علیه و سلم اینی دعا را میکرد. این حدیث ام المؤمنین است. حدیث دومی بود که بریده رضی الله تعالی عنه میگه که وقت رسول الله به قبرستان میرفت اینی گپا را میگفت. سوم رسول الله صلی الله علیه و سلم هدف از رفتن به قبرستان بیان کرده. ما به قبرستان میریم به هدف خود بریم یا به مو هدفی که رسول الله صلی الله علیه و بیان کرده؟ رسول الله صلی الله علیه و بیان کرده. امام احمد یک حدیثی را که او را شیخ ناصرالدین البانی گفته حدیث صحیح است، میگه که رسول چی است؟ میگه ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه چی گفته؟ میگه ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و فرمود کنت نهیتکم عن زیارت القبور، من شما را منع میکردم از رفتن به قبرستان. کنت نهیتو. خب دقیق اقوال رسول الله صلی الله علیه و درست بفهمید. رسول الله صلی الله علیه و میگه که کنت نهیتکم عن زیارت القبور، من در اول شما را منع میکردم از چی؟ از رفتن به قبرستان. چرا؟ به خاطر اول که صحابه نمیفهمیدن طریقه رفتن به قبرستان و چون قبل از اسلام در بین از اونا رفتن به قبرستان چی بود؟ رواج بود. به کدام طریق؟ طریق جاهلیت. صحیح نه؟ بت پرستا یهود نصارا به قبرستان میرفتن. آل اینمی کسایی که در بین ازیا زندگی میکردن چی بت پرست بود، چی در حنفیت بود، چی در یهودیت بود، چی در اسلام بود، اینه مردم طریقه زیارت سیر نمیفهمیدن. پس رسول الله صلی الله علیه و وقتی که آمد اول راه حل چی هست؟ اول راه حل دید گفت که هیچ کسی به زیارت نره، به قبرستان نره. نهیتکم.
الا فزوروها، آل برشمه آل برین زیارت کنین. چرا آل برین زیارت کنین؟ به خاطر ازی که آل مردم عقیده توحیدی را فهمیدن، حالا میتونن زیارت با مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و مطابق عقیده اسلامی بکنن. خب ابو سعید خدری رضی الله عنه میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و گفت من شما را از رفتن به قبرستان منع نموده بودم، اکنون آن را زیارت نمایید. چرا یا رسول الله صلی الله علیه و آله زیارت کنید؟ زیرا در آن عبرت است و چیزی نگویید که رب العالمین را غضبناک کند. پس اصل هدف از رفتن به قبرستان الوا بردن، شعله بردن، طبله زدن، قرآن خواندن، خیرات کردن این است. قرآن میخوانید خوانید بخوان، الله سمیع و علیم است. تلاوت میکنید خوانید تلاوت بکن. صدقه میکنید صدقه خوانید بکن، بر فقرا و مساکین ببر برسان. پس هدف از رفتن در قبرستان چی هست؟ به طریق رسول الله صلی الله علیه و که اونجا شما برین عبرت بگیرین. عبرت چه قسم گرفته میشه؟ که شما مرگتان به یاد بیارین. مثلا من یک روز به می طریقه مسونه به قبرستان سابقا خانه ما یک جایی بود، هر روز از سر قبرستان تیر میشدیم. یک روز سال میکنیم که الوا توزیع میکنه، یک روز سال میکنیم که مثلا شعله میرن، یک روز مردم سرش او میپرتن، یک روز درخت میشانن، یک روز میله میکنن، یک روز فرش میکنن. من وقتی که می حدیث شریف خواندم گفتم تو بیا که من یک روز به می طریقه رسول الله صلی الله علیه و به زیارت قبرستان برم. خودم شخصا یک جای جنازه بود، کل مردم در لبای سرک استاد بودن. گفتم این جنازه رو در کجا دفن میکنن؟ گفتم اون مقبره ایشان است. و جنازه‌اش کجا؟ من گفتم در پایانکش یک جای است میخوان. دمی منطقه چیز بوده، از شارنو طرف چارقلای چاردین رسیدم، اینجا یک تپگک است، همینجا چی میکنم. من رفتم دیگه همینجا استاد، رفتم در کوچه در خونه چیز داشتم، بیا میرم به این طرف قبرستان. رفتم به قبرستان به طریق مسنونه که رسول الله صلی الله علیه و رفتن. السلام علیکم اهل دیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون اسال الله لنا ولكم العافیه. نه دست خدا بالا کردم نه هیچ، فقط اینمی قسم. وقت بالا رفتم که رسول الله صلی الله علیه و حدیث دیگه گفته که شما را منع کرده بودم از رفتن به قبرستان، حال زیارت بکنین، چرا که شما را چی میکنه؟ مرگتان به یادتان میاره. من رفتم قرار، حال گفتم من چه قسم از این قبرها سیل کنم تا که مرگ مرا به یادم بیاد. قرار یک جای شیشتم. اول سیل کردم، استاد شدم، سیل میکردم که اینجا لاواد یک لاوه نشست که جنرال فلانی خان در فلانی سال جنرال بود، قدرت داشت، حال زیر خاک است. نشته بود که مثلا بی بی حاجی فلانی، دیگر نشته کرده بود که مثلا فلانی. خب بسیار مردمای همونجا که شیشتم فکر کردم که خب این مرد نوبت من چه وقت است؟ من قرار شیشتم به چوت میزن نوبت من چه وقت است؟ همون یک وقت سهل میکردم تو شیشتم دم یکان فیلم ها یکان تا خیالی میرن نه؟ یک دفعه فکر من ایست تو یک دمی خیال آمد که از اون طرف یک بسیار بیروبار است، تو زدن است بیروبار است، دمی قطار دمی اول یک دارن تابوت است دیگه میرم از اون پایانی دیگه طرف از این بالا امی کسایی که زیاد اخلاص دارن یا دیگه میگه خوب بدوانش تیزش برو دمی بلندی تپه امی تابوت به می ظرف امی یک ثانیه یارم تو بالا کردم. این یک بیروبار است، تو یک حالت است دمی سر دیگه یک دانه تابوت است، اما تو شورک خوردن میرم مرده است بین از این ترس خوی را آوردن امی مرده دمی لب قبر مانده. کالا سیل میکنم که کفن است، حالا رویش باز کنین که سیل کنین. کالا رویش باز میکنن که استاد دایی خود صاحبی گرفتن، صاحب امی کدام تا چی کرده امی مرده را کردیم کفنش چند تا قوی شاگرده هم صاحب گرفتن از این بغلا اما دوستای خوبم تو گرفتن راست صاحب مرده را منها خلقناکم و فیها نعیدکم. الله میگه از اینجا شما را خلق کردیم از این و فیها نعیدکم و پس شما را دمی اعاده میکنم و منها نخرجکم تارة اخرى. پس از اینجا شما را کشیده میشه.
صاحب مرا مانده بین از قبرستان که ماندن صاحب یک تخت سنگ کلان قایدی از این میزم که در کلان دبلی شد. میگم تو چیز ببینی سر چشمای ماندن ما دیگه نقصی بدم تخت سنگ دیگر هم ماندن. این طرف چقدر دستم این طرف هم دراز کردن نمیتونیم دیگه این طرف دیگه هم است این طرف دیگه هم است. خود تخت سنگ ها هم ماندن. آل صاحب نمید امی آخری تخت سنگ رو میمانن که میتونیم تاریک شد که یک تکان خودم آل صاحب میگه مشکا اینجوری آل پیدا کردیم اینجوری کردیم یا الله توبه کردیم یا الله بد کردیم یا الله صبر روز اگر این قبر بیم وضعیتم چطور میشه. پس اصل هدف رفتن به قبرستان چی است؟ که تو مرگ خودم بیاد. حالا اگه در قبرستان قالی نوار کردی، در قبرستان طبله زدی، مثل که حال رواج است در هندوستان که بیری میگه در کشور هند اشرت انگیز که کسی کند به خواب توبه که از اونجا در خواب توبه نمیکنه. دل توبه کنان و نفس گوید از توبه ناصواب توبه. اونجا چرا توبه نمیکنی؟ وقتی که داخل میشی چی گلاه هست. اول میگه باید صاحب گل بخرم. گفتم برو گل بخرم. چی گل بخرم؟ وای تو چه قسم در قبرستان میری؟ که نداره جانه پول لیلو پول. گفتم حالا اگه بجمعیم که گل خوندو میبرن تو چرا نمیبری؟ وسکو. خب بالاخره امر رواج اون دو کلیت بسته میکنه یک دستمال که یا هم شل است یک دستمال کلیت بسته کن. و در سر قبر تکای زریر میپرتن یا هم جور کردن این تکای زریر آور باور کو به چشم خود در هندوستان امیر مدیدم و چی طبله هست و چی ساز است و چی دم است که اونجا میری باور بکن مرگت هیچ به یادت نمیاد. این قالینا چی میگه و این فرش چی میگه و این میఠایی چی میگه و این شیر چی میگه و این خوراک چی میگه و این رقص چی میگه و این دخترای برهنروی چی میگه و این مویای کاسیات و ناریات و مائلات و ممیلات. یا صاحب در قبرستان آمده او بچه که دختر گب داده آورده در زیارت دور سیل میکنی. والله اگه مرگ اگر 1% هم به یاد کس بیاره الا شیر بیارو الوا بیارو خوراک بیارو میఠایی بیارو چکر بزن اینی گپا هست. پس رسول الله صلی الله علیه و برای ما هدف رفتن به قبرستان گفته که شما قبرستان به شکل برین که او قبرستان مرگتان به یادتان بیاره. از این خاطر سمت کردن قبر نارواست. از این خاطر سر قبر فرش انداختن و قالین انداختن و تکای زری انداختن ناروا هست که تو سیل کنی که یک شخصیت بسیار عالی. همین قبر اصلی رسول الله صلی الله علیه و شما اگر در اینترنت ببینید قبر رسول الله صلی الله علیه و این صحابه که تو جور کردی یا دروغ است کلش. قبر رسول الله صلی الله علیه و یک کسی گفت که ما خودم رفتم که هیئت داخل قبر رسول الله صلی الله علیه و گفت فقط سر قبر رسول الله صلی الله علیه و یک بلست خاک است. این یک نه سمت است نه کس جور کرده نه فلان است نه فلان است. ابوبکر صدیق است عمر رضی الله عنه. این چیزا دروغ است. این حالا وقتی که تو قبر با شکل اصلیش میبینی متوجه هستی؟ با اون شکلش که میبینی و حقش بود که باید قبر رسول الله صلی الله علیه و باز میگذاشتن و با اون شکل برای مردم نشان میدادن. مثل که در بقیع رفتیم که قبر عثمان رضی الله عنه که میلیونرها بود قبرش رو سیل میکردی که فقط اینم یک چند مشت خاک است. ولی وقتی که اونجا یک جوان امریکایی آمد گریه داشت. پرسانش کردن که تو چرا گریه میکنی تو جوان امریکایی؟ گفت که من وقتی که قبرستان سیل کردم دیدم که این شخصیت‌های بزرگی که تاریخ جهان تغییر دادن بشریت از جهالت کشیدن. لکن با چی قبرهای چی است؟ با چی قبر؟ چرا این قبر که هست قبر عثمان رضی الله عنه میلیونر لکن قبرش بسیار ساده است. چرا ساده است؟ به خاطر که عثمان که شهید است و علیکم السلام عثمان رضی الله عنه که شهید است مقامش در کجا هست؟ حدیث پیغمبر چی میگه؟ جای عثمان در کجا هست؟ وقتی که شهید شده روح شهید در کجا می باشه؟ در جاغور پرنده های سبز. در کجا آب میخوره و غذا میخوره؟ در باغ های جنت. پس این قبر چی کنه؟ این اگه سمیت کنی یا نکنی باش.
چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چی بر تخت مردن چی بر روی خاک. وقتی که وادی روحت قبض میشه، فهمیدی یعنی؟ باز چی در روی خاک بموری و چی هم در روی تخت بسیارش، او عذاب هم ببینی. پس چی هستن؟ پس طریقه هدف از رفتن به قبرستان ما باید به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم بفهمیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم وصیتش در قسمت قبر خودش بفهمیم. آل حق پیغمبر است که وصیتش گوش بگیریم یا نگیریم؟ پدر خودت فوت میکنه، پدر کلانت فوت میکنه، برات یک وصیت کرده، گوش بگیری یا گوش نگیری؟ از پدرت گوش میگیری، از پیغمبر چرا گوش نمیگیری؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی وصیت میکنه؟ میگه لا تجعلوا بیوتکم قبورا، خانه هایتان را قبرستان جور نکنین. فهمیدین یعنی؟ خانه هایتان چی جور نکنین؟ از چند دست گرفته میشه. اول مرده رو در بین خانه تان دفن نکنین، مرده رو ببرین در قبرستان دفن کنین. لا تجعلوا بیوتکم قبورا. دوم دیگه ای است که خانه تان قبرستان جور نکنین، نمازهای سنت تان در خانه تان بخوانین. یک نفر 30 سال نماز خوانده، بچهش نماز یاد نداره. چرا یاد نداره؟ یا نماز نمیخونه؟ به خاطر که پدرش هیچ پیش روی بچه خود نماز نخوانده. اگر بچه تو ببینه که تو نماز درست میخوانی و صحیح میخوانی و گریه میکنی و تقوا میکنی، بچه هم میشرمه میخزه نماز میخونه. حالا بسیاری پدراز خودش چی میکنه؟ وضو میکنه یا وضو هم در مسجد میگه هوا گرم است، وضوی خودم در مسجد میرسانه و بچه جوانش قرار خو است. اگه وضو بکنه و بیا سنت در خانه بخونه و قبل سنت صدا کنه بچه بخیز وقت نماز است، این بچهش که سال کنه که در بالا سرش پدرش ریش سفیدش نماز میخونه، این بچه هم سر چی میه؟ سر نماز میه. از این خاطر سنت ها سنت است که در کجا خوانده شود؟ نفهمیدین؟ سنت ها سنت است که در خانه خود. ما شما یک سنت میگیریم، یک سنت دیگه شه فراموش میکنیم، در حالی که سنت ها، نمازهای سنت است که در کجا خوانده شود؟ در خانه خوانده شود. بغیر از تحیت المسجد و سنت تراویح دیگه سنت ها باید در کجا خوانده شود؟ و رسول الله صلی الله علیه و قسم میکرد. خب رسول الله هم گفت لا تجعلوا بیوتکم قبورا، خانه‌تان قبرستان نسازین. چرا؟ درس دیگه گرفته میشه که در قبرستان نماز خواندن نیست. یعنی خانه دارن مثل قبرستان نسازین که در اونجا نماز خوانده نشوه. ولا تجعلوا قبری عیدا. رسول الله یک توصیه میکنه، میگه قبر مرا عیدگاه جور نکنین. چی معنی قبر مرا عیدگاه جور نکنین؟ معنیش این است که در قبر من قالین در عیدگاه، یک جایی که شما محفل عید تجلیل میکنین، عید رمضان یا عید قربانه، شما چه قسم تجلیل میکنین؟ مثلا کلتان جمع میشین میگیم بریم خانه فلانی استاد و اونجا میریم امی روز عید خدا تجلیل میکنیم. صحیح نه؟ ما خانه شما آمدیم برای عید مبارکی، بر ما چی میدی؟ شیر جور میکنی، کیک جور میکنی، صحیح نه؟ کلچه بابا میاری، میوه میاری، هر چیزی که واسط رسید. قالین خوب فرش کردی، اگه قالین داری توشکا را فرش میکنی. درست است نه؟ رسول الله صلی الله علیه و میگه که قبر مرا عیدگاه جور، یعنی در قبر ما قالینا را فرش نکنین، در قبر ما نان و شیر و پراته و پکوره و ایگا پا توزیع نکنین. در روزید شما خوشی میکنین، خنده میکنین، در سر قبر خنده و ایگا پا نکنین، در سر قبر غرغرانه که ایگا پا را نبیارید. حالا شما قبرستان را دیدین مردم میرن، این عیدگاه جور کرده. عالمی کسایی که در مزار یا در کابل یا در قبر فلانی در قبر فلانی یا قالینا را فرش میکنن و طبله میزنن و ساز میشه و چهار اطرافش موسیقی است، این موافق طریقه پیغمبر صلی الله علیه و یا مخالفش؟ مخالفش است. رسول الله وقتی گفت قبر من عیدگاه جور نکنین، قبر اصحابشان باید به طریق اول و قبر اولیاء الله هم به طریق اول باید نشه. چرا اگه کدام خوبی می بود اول باید به قبر پیغمبر صلی الله علیه و میشد. و صلوا علیه، و رسول الله میگه شما اگر زیاد مرا دوست دارین برای من هر جایی که باشین درود بفرستید. ضرور نیست که در سر قبر ما درود بفرستید، در خانه درود بفرستید، در مسجد درود بفرستید. فإن صلاتکم تبلغونی حیث ما کنتم.
درود شما چون من در عالم غیب هستم، در عالم برزخ چی میشه؟ درود شما برای من چی میشه؟ رسانده میشه. خب دیگه ایدگاه را فهمیدیم. دیگه چی کرده؟ ایده هم بفهمیم که رسول الله صلی الله علیه و آله دعا کرده که اللهم لا تجعل قبری وثنا، یا الله قبر مرا بت نگردانی. لعن الله قوما اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. لعنت الله سر اقوامی شده که قبرهای پیغمبرای خدا چی جور کردن؟ سجدگاه جور کردن. قبرهایتو می آوردن، بالاخره قبر اینجا میمونه، مردم میمونن قرار دی سجده میکردن و سجدهشون در مقابل قبر میشون. پس الله گفته که سر از این قوم لعنت شده. شما این کار نکنید، قبر مرا وثن جور نکنید. سکنید یکی وثن است و یکی صنم. ما همین حدیث نمیفهمیدم معنایش، فهمش. وثن چی مانا، صنم چی مانا. یکی از کتابا را خواندم، گفتن که فرق بین صنم و وثن این هست که اگر یک پیغمبر یا یک دوست الله یا یکی از اولیاء الله وفات میکنه، اگر مجسمه از این ساختن به شکل خودش، این صنم میگن. همین مجسمهش که ساخته میشه این چی میگن؟ صنم. اگر اینمی ولی یا دوست الله را قبرشه پرستش کردن چی میشه؟ وثن میشه. پس هر قبری که پرستش میشه ای به بت تبدیل میشه. رسول الله صلی الله علیه و آله گفته که اللهم لا تجعل قبری وثنا، یا الله قبر مرا بت نسازی. چرا کسایی که قبر پیغمبرای خدا وثن جور کردن به قبر از او سجده میکنن، سر از او قوم لعنت الله میگه، یعنی پروردگار امت مرا لعنت نکنی که این کارا بکنی. این حال دعای رسول الله صلی الله علیه و آله در این باره قبول شده و قبر رسول الله صلی الله علیه و آله. من گفتم که همین حدیث ما چیست؟ همین حدیث ما چیزش نمیفهمیدم. همین حدیث ما مفهومش نمیفهمیدم. هندوستان رفتم، در اونجا هم صنم دیدم هم وثن دیدم. بتخانه را هم دیدم، وثن خانه را هم دیدم. از این خاطر وقت از اون دو پرسان کردم، گفتم که بین شما و مسلمان ها چی فرق است؟ گفت هیچ فرق نیست. گفتم فرق است؟ مرا گفت فرق نیست. چرا گفت فرق نیست؟ گفت که ما برات مثال میگم، باور کنید گپا اون دو گفت، اون دو شنیدیم خودم با گوشای خود. گفت که ما در ممبئی زندگی میکنیم، گفت در اینجا یک رام ہے یک آجیلی ہے. در ممبئی که برین مندر رام است که اونجا صنم رام است و در پیش بحر که میرین یک راگک رفته در داخل بحر یک دانه قبر کلان است و این وثن آجیلی هست. گفت من براتون عملا نشان میدم مسلمان و اردو میں کوئی فرق نہیں ہے. گفت دلیل خودم دارم. اون مردم تحقیق میکنن، یعنی مردم هندوستان این به چیز رسیدن، به اتم جور کردن. گفتم خب چه قسم فرق نیست بین از این دو؟ گفت فرق به خاطر از این است که آجیلی بھی اچھا آدمی ہے، رام بھی اچھا آدمی ہے. آجیلی بھی اچھا آدمی تھا، آجیلی هم خوب آدم بود، رام بھی اچھا آدمی تھا، وام خوب آدم بود. به نظر شما آجیلی خوب آدم است، به نظر ما رام خوب آدم بود. ما میریم ما مجسمه رام جور کردیم صنمشه و شما وثن آجیلی را جور کردیم. منتها ما این قسم است، از شما این قسم است. از ما استاده است، از شما خوکدگی. فقط فرق بین استاده و بین ایش صنم است ایش وثن. گفت یک. دوم گفت ما میریم پیش رام سجده، رکوع، میఠایی، از او بچه میخواهیم، دختر میخواهیم، الوا میبریم، شیر میبریم.
گرد از طواف میکنیم، در قدش تار میگیریم، همین بوته. شما مسلمان ها همین کارهایی که ما میکنیم پیش حاجی علی میکنیم. گردش قبرش طواف میکنین، سجده برش میکنین، رکوع برش میکنین، دست دعا برش بالا میکنین، از او بچه میخواین، دختر میخواین، میتایی میبرین، ما موسیقی میخوانیم، شما موسیقی میخواین. خیلی چی فرق شد بین ما و تو؟ او هم یک آدمی یا هم یک آدمی، تو هم آدم پرست، ما هم آدم پرست. ما گفتم ما مسلمان های کارا رو نمیکنیم. گفت نمیکنی؟ گفتم نه. گفت تو در خیال دیگه هستی نمیکنی. تو از کجا آمدی؟ بیا که ما ببرم. من از مسلمان افغانستان گپ نمیزنم. گفت من از مسلمان کجا گپ میزنم؟ هندوستان. در منطقه ما کس گفت صلح، آرامش، برادری، دوستی، مساوات، برابری، یک چیز، کل ما مساوی هستیم، هیچ فرق بین ما نیست. راستی باور بکنین که همراه از این نفر من رفتم در داخل نمی حاجی علی. الله شاهد از خانه الله شد که رفتم، همه چیزایی که نفر گفته بود کلش به چشم خود دیدم. سجده میکردن، رکوع میکردن، میتایی پخته کرده بودن، موسیقی بود، قوالی بود، خواندن بود. فهمیدین؟ تمام چیزایی که بت پرستا پیش بت پرستی میکردن یا پیش قبر میکردن. اینا اگر قبر پرستا رو شما میگین که یا مسلمان هستن، پس این بیچاره‌ها دیگه هم باید چی باشن؟ مسلمان باشن. خو رام پرست است یا علی پرست؟ و خودش گفت ما با این اعمال خود کافر شدیم، مندو شدیم، دوزخی شدیم، و شما با عین اعمال مسلمان هستین در جنت میرین. این چه قسم عدالت است؟ آخر باور کنید ما برای اون جواب گفتن نتونستم. من گفتم خیلی چیز گفتم که من چی هستم، ترانسلیتور بودم، ترجمان ما بود، ترجمه که من گفتم که مستر ترانسلیتور، گفتم که چی هستم، ما این قسمی کارا رو در افغانستان نمیکنیم، ما به خالق یکتا عبادت میکنیم و مسجد داریم و در مسجد ما این کارا نیست و در قبر ما پرستش نمیکنیم. گفت شما که میکنین خانه تون بود، منتها از ما کس رانگ نمبر است، از ما نمبر کسی نمبر الله را نمیده. یعنی در اونجا کس نمبر تلفن الله را برات نمیده. اونجا که پرسان کنی نصرانی ها نمبر تلفن مجسمه عیسی مسیح هم میده، مسلمان ها نمبر تلفن حاجی علی را برات میده و اون دوها نمبر تلفن رام برات میده. من گفت که نمبر هی؟ من گفتم نمبر حال ما بر دوستا وقتی پرسان میکنه نمبر تلفن که با الله تماس بگیریم چی هست؟ با الله چه قسم تماس میگیری؟ واسجد واقترب، تماس با الله. نماز بگین، نماز گپ زدن از باکی با الله. نمبر تلفن چند؟ 2 4 4 3 4 لکس نمبر است نه؟ 2 4 4 3 4. 2 رکعت نماز فرض صبح، 4 رکعت فرض پیشین، 4 رکعت فرض دیگر، 3 رکعت فرض شام و 4 رکعت هم فرض خفتن. این نمبرای هست که با الله تماس میگیری. نمبرای دیگه هم هست به شکل نفل، به شکل سنت، به شکل واجب، دیگه نمبرها هم هست. گرفته برو خود 4 نمبر اصلی، 5 نمبر اصلی اینمی هست با الله تماس. اینو نمیگن برای مخلوق، برای مردم نمیگن. نماز بخوان به الله، سجده بکن برای الله، رکوع بکن برای الله. اینا از این خاطر چی شده که